آخرین زلزله در نزدیکی شهر کوماموتوی ژاپن به وقوع پیوست. عمله نجات هنوز در تلاش شمردن تلف شدگانند. صدر اعظم ژاپن که صدها سرباز و عمله نجات را به منطقه فرستاده است میگوید در تلاش کمک به نیازمندان هستند. ما در حال حاضر بهترین کاری را که انجام داده می توانیم آن است که در تلاش برای ارزیابی وضعیت و نجات کسانی باشیم که نیاز دارند. با تکانهای 2 زلزله بسیار شدید و پس لرزه های آن، مردم در تلاش برای حفاظت جان خودند و با هراس از پس لرزه هایی که در شرف وقوع است، برخی در حال جستجوی پناهگاه در خارج از شهر می باشند. پس لرزه ها ادامه دارد به اندازه‌ای که من حتی نمیتوانم فکر خود را منسجم سازم. 2 شب قبل من در سالن تربیت بدنی بودم و شب گذشته در همانجا نیمه های شب تکانهای دیگر رخ داد. به ساختمان های مکتب و ژیمنازیوم آسیب رساند. من از یک بعد از نیمه شب تا کنون در اینجا ماندم. تکان 2 زلزله شدید ساختمان ها را سرنگون و به جاده ها آسیب رسانده است و این امر فعالیت جستجوگران را برای رسیدگی به آنهایی که زیر آوار باقی مانده اند مشکل تر ساخته است. تا کنون یکی از نکات روشن نجات یک کودک از زیر آوار و بقایای یک خانه فرو ریخته از اثر این زلزله می باشد. لیلا حبیب عظیمی، تلویزیون آشنا صدای امریکا، واشنگتن.